هواپیماهای ائتلاف بین المللی ضد داعش به رهبری آمریکا طی حمله هوایی در سوریه فردی که متهم است مسئولیت قتل گروگانهای داعش را بر عهده داشته کشتند. هواپیماهای ائتلاف امروز در شمال عراق هم مواضع داعش را بمباران کردند. برای بررسی بیشتر علی جوانمردی از اربیل عراق با ماست. علی، در مورد کسانی که در حمله هوایی نیروهای آمریکایی در سوریه و همچنین عراق کشته شدند بیشتر توضیح بده و اینکه تهدید داعش چرا کماکان وجود داره. ماندانا بریت مک‌کورک نماینده ویژه رئیس جمهوری آمریکا در ائتلاف بین المللی جنگ علیه داعش اعلام کرده که هواپیماهای آمریکایی بمباران دقیقی را انجام دادند در جنوب شرقی ترکیه که در جریان اون چند تن از رهبران داعش کشته شدند، از جمله ابو عمرین. ابو عمرین فردی هست که مسئول کشتار گروگانهای داعش بود و در 2014 تصاویرش در جهان پخش شد که امدادگر آمریکایی از جمله آقای کاسیگ رو، پیتر کاسیگ رو سر برید مقابل دوربین. این فرد کشته شده. یکی از عملیات موفقیت آمیز هواپیماهای آمریکایی در چارچوب ائتلاف بین المللی ضد داعش بود. امروز هم هواپیماهای ائتلاف و به ویژه هواپیماهای آمریکایی در منطقه کفری و کلار نزدیک اقلیم کردستان عراق منطقه‌ای رو وابسته به بازمانده های داعش بمباران کردن که در جریان اون هم به گفته نیروهای ائتلاف تعدادی کشته شدن. ولی مسئله خیلی مهم دیگه‌ای که باز در سوریه اتفاق افتاده، به گفته رسانه‌های حکومت بشار اسد روز گذشته، شب گذشته، هواپیماهای ائتلاف و همچنین موشک بارانی توسط نیروهای آمریکایی به مواضعی صورت گرفته که این مواضع گفته میشه سپاه قدس اونجا بوده، در منطقه ارتفاعات الغراب در جنوب الصخره در استان حمص، که خود حکومت سوریه تایید کرد این بمباران رو، اعتراض هم کرد. آمریکایی‌ها هیچ مسئله‌ای رو اعلام نکردن. حالا رهبران حزب الله لبنان به رویترز گفتن که هیچ تلفاتی به سپاه قدس ایران وارد نیومده. خود سپاه پاسداران جمهوری اسلامی در زمینه این حمله موشکی آمریکا هیچ واکنشی نداشته. ممنونم علی جوانمردی با آخرین تحولات از خاورمیانه.